برای بافت این رومیزی من از قلاب شماره 2.5 استفاده می کنم. نخم هم نخ مرسریز است. برای اینکه بخوام حلقه جادویی ایجاد بکنم در ابتدای کار میام 10 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ابتدا و انتها رو به هم میام اتصال میدم. برای این رج میام 3 تا زنجیره مدل یک پایه بلند میزنم. میام داخل این 10 زنجیره‌ای که به صورت حلقه جادویی ایجاد کردم میام 24 تا پایه بلند داخلش میبافم. پس داخل این حلقه من میام 24 تا پایه بلند میبافم برمیگردم. خب من 24 تا پایه بلندم رو زدم. میام به این قسمت بستم رو میزنم. میام برای رج 2 3 تا زنجیره میزنم مدل یک پایه بلند. میرم داخل پایه بعدی یک پایه بلند، پایه بعدی هم یک پایه بلند. در واقع من میام 3 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره، میرم داخل پایه بعدی دوباره 3 تا پایه تکی روی هر پایه میبافم. 2 و 3. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میرم داخل پایه بعدی 1 2 و 3. 1 2. دوباره میرم 1 پایه بعدی 1 2 و 3. دوباره 2 تا زنجیره. این کار باید 8 بار تکرار بشه. الان 1 2 3 4 تا از این 3 پایه ها داریم، 8 تا باید از اینها به این صورت و فاصله 2 زنجیره. خب رسیدم به انتهای کار. ببینید 3 تا پایه رو میزنم، 2 تا زنجیره و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. کار به این شکل در میاد. میام برای رج 3. رج 3 میام 1 زنجیره میزنم. میخوام پایه های بلند برجسته از رو ببافم. پس میام به این شکل اولین پایه رو میگیرم، 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره مدل یک پایه بلند. روی وسطی میام پایه بلند برجستم رو میبافم، 1 زنجیره میزنم، دوباره میرم داخل وسطی و میبافمش. روی بعدی 1 پایه بلند برجسته. پس از 3 تا پایه‌ای که داریم روی پایه اول 1 پایه بلند برجسته، روی پایه دوم 1 پایه بلند برجسته، 1 تک زنجیره و دوباره 1 پایه بلند میبافم. روی بعدی هم دوباره 1 پایه بلند برجسته. در واقع الان اینجا میشه 1 2 3 4 تا 4 تا پایه بلند برجسته الان اینجا ایجاد شد. میام 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میرسم به این 3 تا پایه. پس پایه اول پایه بلند برجسته از رو، میام روی دومی دوباره پایه بلند برجسته از رو، روی وسطی هم 1 زنجیره میزنم، دوباره میام اینجا روی وسط 1 پایه بلند برجسته. روی سومی یعنی روی بعدی من میام 1 پایه بلند برجسته میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، 1 بار دیگه این کار رو انجام میدم. 1 پایه بلند میام روی بعدی 1 پایه بلند تک زنجیره روی وسط این پایه، دوباره 1 پایه بلند برجسته. روی سومی 1 پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره
تا انتها به همین شکل بافته میشه. به انتهای رج 3 رسیدم. میام 2 تا زنجیره میزنم و به این قسمت 2 زنجیره بستم رو میزنم. میخوایم رج 4 رو شروع بکنیم. رج 4 دوباره ما باید پایه های برجسته از جلو ببافیم. پس میام 1 زنجیره میزنم روی اولی، به این شکل میگیرم 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره. میام این قسمت دومین پایه رو به صورت پایه بلند برجسته میبافم از این وی. پس یه وی میاد این قسمت، یه وی میاد این قسمت. پس 2 تای اولی رو میبافم به این شکل. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پایه بلندم رو میبافم وسط که تک زنجیره داشتیم و 2 تا زنجیره میزنم، میرم 2 تا پایه بعدی رو به صورت برجسته میبافم. 1 و 2. ببینید به این شکل. وسط 1 پایه بلند، 2 طرف 2 زنجیره. دوباره میام میرسم به این قسمت، میام 2 تا زنجیره میزنم، میخوام بیام روی بعدی. ببینید میام 2 تا پایه اول به صورت برجسته میبافم. در واقع این ویه وسطمون بود. 2 تا رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، میام این وسط که یه تک زنجیره بود 1 پایه بلند، 2 زنجیره و میام 2 تا پایه بعد رو میبافم. پس رج 4 به این شکله. من 1 بار دیگه میبافم، 2 زنجیره میزنم، بیام روی بعدی. ببینید اینجا رو 2 تای اول به صورت برجسته از جلو، 2 تا زنجیره، میام این قسمت پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره، میام 2 تا پایه بلند برجسته رو میبافم، دوباره 2 تا زنجیره. به این شکل ما الان 1 2 3 4 5 تا پایه داریم. پس تا انتها به همین شکل بافته میشه. به انتهای رج 4 رسیدم. میام 2 تا زنجیره میزنم، میام به این قسمت بستم رو میزنم. میخوام رج 5 رو شروع بکنم. پس 1 زنجیره میزنم، دوباره میخوام پایه های بلند برجسته ببافم، 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل 1 پایه بلند و از رو گرفتم. میام روی بعدی هم به صورت برجسته. پس 2 طرف رو به صورت پایه های بلند برجسته میبافم. میخوام برسم این قسمت. میام 2 تا زنجیره میزنم، میام تو خونه 2 تا زنجیره 1 پایه بلند، میام روی این پایه 1 پایه بلند، میام توی این فضای 2 زنجیره 1 پایه بلند. در واقع یه دونه من 2 طرفش 2 تا پایه بلند اضافه شد و شد 3 تا. 2 تا زنجیره میزنم که بیام روی این 2 تا پایه بعدی رو 2 تا رو به صورت پایه های بلند برجسته میبافم. ببینید به این شکل. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میرسم دوباره به این فضا. پس روی پایه اول 1 پایه بلند برجسته، روی پایه دوم 1 پایه بلند برجسته، 2 تا زنجیره، میرسم به این قسمت. اینجا میشه 1 پایه بلند، روی خود پایه بلند 1 پایه بلند، میام این قسمت هم 1 پایه بلند. میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم که برسم به این 2 تای بعدی. به صورت پایه بلند برجسته میبافم. دوباره 2 تا زنجیره، میام این قسمت 1 پایه بلند برجسته، 2 پایه بلند برجسته، 2 تا زنجیره، میام این قسمت
یک پایه بلند روی بعدی، یک پایه بلند روی بعدی، یک پایه بلند. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته از جلو رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره. ببینید به این ترتیب کار به این شکل در میاد. در رج 5. به انتهای رج 5 رسیدم. میام 2 تا زنجیره میزنم، میام اتصالم رو به این شکل میزنم. برای رج 6 دوباره باید بیام همین قسمت، یک پایه کوتاه و 2 یک زنجیره، یک پایه کوتاه و 2 زنجیره. دوباره میام همین قسمت پای بلند برجسته بعدی رو میبافم، میرسم به این 3 تا. 3 تا رو میخوام تبدیل بکنم به 5 تا. پس 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این فضا یک پایه بلند، روی 3 تا پایه بلند رو میبافم، 1 2 و 3. بعد از زدن 3 تا پایه بلند توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند دیگه میبافم که تبدیل میشه به 5 تا. 2 تا زنجیره میزنم، میام روی 2 تا پایه بلند برجستم رو میبافم به این شکل. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، یک بار دیگه کار رو انجام میدم، میام روی این 2 تا پایه بلند برجستم میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، میام توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند، میام روی 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. میام این قسمت یک پایه بلند دیگه تو فضای 2 زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره میزنم و میام 2 تا پایه بلند برجسته بعد رو میبافم. ببینید کار رو به این شکل میشه. دوباره میام 2 تا زنجیره، میام این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، یک پایه روی فضای 2 زنجیره، 3 تا پایه بلند رو میبافم، 2 و 3 و اینجا یک پایه بلند دیگه و 2 زنجیره، میام 2 تا پایه بلند برجسته بعد رو میبافم، دوباره 2 تا زنجیره و کار به این شکل میشه. به انتهای رج 6 رسیدم. میخوام رج 7 رو شروع بکنم. اینجا هم در انتهای کار 2 تا زنجیره زدم. دوباره میام یه تک زنجیره، یک پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته از جلو. بعدی رو به همین شکل میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این 5 تا پایه بلند، 5 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 و 5. 2 تا زنجیره میزنم، میام این پایه بلند برجسته رو 2 تا رو میبافم. ببینید به این شکل. فاصله این گل تا این گل 3 تا زنجیره میشه. پس به جای 2 تا زنجیره 3 تا میزنم. دوباره میام پایه بلند برجسته جلو اولی، دومی، 2 تا زنجیره، میام روی 5 تا پایه بلندم میبافم. 1 2 3 4 و 5. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه بلند برجسته از جلو رو
میبافم. این گل تموم شد. دوباره میخوام گل بعدی رو شروع کنم. پس 3 تا زنجیره میزنم. به این ترتیب رج 7 هم به همین شکل بافته میشه. به انتهای رج 7 میرسم. 3 تا زنجیره میزنم. میام به دومین زنجیره. از این قسمت بستم رو میزنم. رج 8 هم دوباره یک زنجیره میام اینجا، پایه کوتاه و 2 زنجیره، معادل یک پایه بلند برجسته از جلو. دوم میرم میبافم، 2 تا زنجیره، دوباره میام تکرار رج 7، 5 تا پایه بلندم رو میبافم، 3 4 5. میخوام دوباره برسم به این قسمت، 2 تا زنجیره میزنم، میام 2 تا پایه بلند برجسته از گلم رو میبافم. رج 7 ما اومدیم 3 تا زنجیره زدیم بریم روی گل بعدی. این بار 5 تا، 2 3 4 5. میام یک پایه و این هم 2 پایه، دوباره 2 تا زنجیره و همون کار تکرار میشه. اینجا که این گل تموم شد مثل رج 7 به جای 3 تا زنجیره ما 5 تا زنجیره میزنیم. پس رج 8 هم به این ترتیب تموم میشه. به انتهای رج 8 رسیدم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت به دومین زنجیره، دوباره بستم رو میزنم. رج 9 میخوام شروع کنم. دوباره یک زنجیره میرم اینجا پایه کوتاه، دوباره 2 تا زنجیره، پای بلند بعدی رو هم 2 تاشو میبافم. از این 5 تا اولی و آخری رو نمیبافم، فقط 3 تای وسط. پس میام 2 تا زنجیره میزنم، پای اول نه، پای بعدی 1 2 و 3. این پایه بافته نمیشه. 2 تا زنجیره میزنم، میام 2 تا پایه بعد رو میبافم به این شکل. گل بعدی اینجا 5 تا زنجیره داشتیم، 2 تا زنجیره میزنم، داخل این 5 زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم، 2 و 3. 2 تا زنجیره، دوباره گل بعدی. اولی 1 پایه بلند برجسته، 2 پایه بلند برجسته، 2 زنجیره، پایه اول و دوم بافته نمیشه. از 5 تا فقط 3 تای وسط، 1 2 و 3. میام دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام 2 تا پایه بعد رو میبافم. دوباره رسیدم میخوام به گل بعدی. 5 تا زنجیره دارم، پس 2 تا زنجیره میزنم، داخل این فضای 5 زنجیره 2 و 3 تا پایه بلند میزنم، دوباره 2 زنجیره و میرم بعدی و کارم به این شکل میشه. پس تا انتهای رج 9 من به همین شکل میبافم. خب من به انتهای رج رسیدم. ببینید این قسمت رو. در انتهای کار رج 9 2 تا زنجیره، 3 پایه بلند داخل این 5 زنجیره، 2 زنجیره و بعد اتصالم. میخوایم رج 10 رو شروع بکنیم. دوباره میام 1 زنجیره میزنم، میام این قسمت 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره. میام روی این قسمت هم 1 پایه بلند برجسته از رو. 3 تا رو میخوایم تبدیل بکنیم به یه دونه. پس 2 تا زنجیره میزنم. به این اولی و آخری کاری ندارم، میام داخل وسط به شکل 1 پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 2 تا پایه بلند برجستم رو میبافم.
میرسم به این 3 تا پایه‌ای که مابین، یعنی در واقع من اینجا میخوام مثل این قسمت یه گلبرگ دیگه تشکیل بدم. پس میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم، 1 2، پایه اول رو میبافم، میام دوباره 1 2، پایه بعدی، دوباره 1 2، پایه بعدی، دوباره 1 2. به این شکل این قسمت بافته میشه. دوباره میرسم به گل بعدی. گل بعدی روی پایه اول یک پایه بلند برجسته، روی دومی هم به همین شکل 2 تا زنجیره میزنم، میام از بین این 3 تا پایه وسط، یک پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره این قسمت 2 پایه بلند برجسته از رو. ببینید کار رو، این داره جمع میشه و این میخواد باز بشه. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه اول یه دونه، دوباره 2 زنجیره، روی دوم هم یه پایه، دوباره میام 2 زنجیره و روی پایه سوم یک پایه بلند و دوباره 2 زنجیره و دوباره تکرار. به همین شکل رج 10 هم بافته میشه. خب رسیدم به انتهای رج. این قسمت رو هم بافتم، 2 زنجیره یه پایه، 2 زنجیره یه پایه و به انتهای کار میخوام رج 11 رو شروع کنم. دوباره میام اینجا 1 زنجیره میزنم، میام روی این پایه یک پایه متوسط و 2 زنجیره، دوباره میام روی این قسمت و یک پایه بلند میبافم. دیگه نمیخوام به این قسمت کار داشته باشم، میخوام برسم به اینجا. پس میام 1 تک زنجیره میزنم، میام پایه بلند بعدی به این شکل، میام 2 تا زنجیره میزنم، از این 3 تا پایه اول و پایه آخر رو به صورت وی میبافم، پایه وسط تک، یعنی میام رو پایه اول یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند، دوباره داخل همون تک پایه. ببینید به شکل وی شد. 2 تا زنجیره، میام روی این قسمت پایه بلند تک، میام 2 تا زنجیره روی پایه سوم یک پایه، 2 زنجیره و دوباره یک پایه. ببینید دو طرف به شکل وی شد، وسط تک پایه. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میرسم دوباره به این قسمت، میام پایه اول پایه بلند از جلو، دومی هم به این شکل، میام تک زنجیره، به این کاری ندارم، میام این قسمت. در واقع این گلبرگ من جمع شد. ببینید به این شکل داره جمع میشه و این داره باز میشه. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، پس رو پایه اول یک پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره یک پایه بلند وی، 2 تا زنجیره رو پایه وسط یک پایه بلند، دوباره 2 زنجیره و دوباره میام این قسمت یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. ببینید دوباره میام 2 تا زنجیره و ادامه کار. پس رج 11 هم به این شکل. خب رسیدم به انتهای رج. حالا میخوام رج 12 رو شروع کنم. دوباره میام اینجا یه تک زنجیره، میرم این داخل یک پایه کوتاه و دوباره 2 زنجیره، میام داخل این پایه یک پایه بلند برجسته دیگه بی زنجیره نمیزنم، میام این قسمت پایه بلند برجسته
دوتا رو میبافم. تو رج قبل یه تک زنجیره زده بودم ولی اینجا دیگه این کار رو انجام نمیدم. 2 تا زنجیره میزنم، میام تو پایه اول یک پایه بلند، دوباره میخوام وی ببافم. 2 زنجیره و یه وی. فاصله نمیدم، زنجیره نمیزنم، میام روی بعدی هم به همین شکل وی میبافم. یک پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره همین قسمت یک پایه بلند. ببینید دوباره هیچ گونه زنجیره‌ای نمیزنم، میام پایه بلند بعدی رو میبافم. دوباره میام هیچ گونه زنجیره‌ای نمیزنم، این وی رو تبدیل به 2 تا میکنم مثل اولی. پس میام روی پایه اول یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. دوباره میام این قسمت یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. ببینید اینجا رو فاصله ها هیچ کدوم زنجیره نزدم. اینجا یه وی، اینجا یه وی، یه دونه، دوباره یه وی و دوباره یه وی. در انتهای کار که این قسمت تموم میشه میام 2 تا زنجیره میزنم. دوباره میام روی 2 تا پایه های بلند برجسته هر کدوم یه دونه میبافم. میام روی این قسمت هم بدون اینکه فاصله و زنجیره بزنم انجام میدم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت. پس گفتیم روی پایه اول یه وی، 2 زنجیره، پایه بعدی ویمون، هیچ زنجیره نمیزنم، میرم رو پایه دوم، دوباره یه پایه، 2 زنجیره و دوباره یک پایه. باز هیچ زنجیره نمیزنم، میام پایه بلند یه دونه. دوباره رو آخری یه دونه وی رو تبدیل به 2 تا میکنم، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند. دوباره میام رو پایه بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. حالا 2 زنجیره آخر رو میزنم که برسم به این قسمت. ببینید کار به این شکل میشه. پس تا انتهای رج 12 به همین شکل بیبافم. خب من به انتهای رج 12 رسیدم. یادتون باشه این آخر حتما 2 تا زنجیره رو بزنید و اتصالتون رو بزنید. حالا میایم برای رج 13. میام دوباره اینجا یک زنجیره میزنم، میرم این داخل، یک پایه کوتاه، این بار یه دونه زنجیره میزنم نه 2 تا، چون میخوام این 4 تا رو یکی بکنم. پس میام این قسمت به این شکل نیمه، به این شکل نیمه، به این شکل نیمه و بعد همه رو با هم یکی میکنم. میام این بار 5 تا زنجیره، 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه اول یک پایه بلند به صورت نیمه، میام توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند به صورت نیمه، روی این پایه هم به این شکل به صورت نیمه، یعنی وی اول به این شکل بافته میشه و بعد همه رو با هم یکی میکنم. 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5. به این سمت این وی کاری ندارم، میام روی این سمتش، یعنی ببینید این که ویه روی این پایه و روی این 2 زنجیره کاری ندارم، میرم روی وی آخر، پایه آخر، دوباره به صورت نیمه، پایه بلند وسط تکیم به صورت نیمه و از این وی بعدی این قسمت اولش رو میگیرم به صورت نیمه و بعد یکی میکنم به این شکل. دوباره 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. ببینید دیگه من به اینجا کاری ندارم، به این قسمتش کاری ندارم، میام روی این وی آخر
میام اینجا، یک پای بلند به صورت نیمه، میرم تو فضای 2 زنجیره به صورت نیمه و میام اینجا، این هم به صورت نیمه و بعد یک میکنم. دوباره میام 1 2 3 4 5 تا زنجیره. دوباره میام این قسمت به صورت نیمه به صورت نیمه، 4 تا پای بلند برجسته رو به صورت نیمه و بعد همه رو با هم یکی میکنم. ببینید دیگه این به طور کلی جمع شد. دوباره میام 1 2 3 4 5 روی وی اول میام پایه اول به صورت نیمه تو فضای 2 زنجیره به صورت نیمه و پایه بعدی از این وی، یعنی پایه آخرمون از این وی اول به صورت نیمه. 5 تا زنجیره 3 4 5. ببینید به این قسمتش کاری ندارم، میام روی این قسمت، یعنی در واقع به اینجاها کاری ندارم، میام این 3 تا پایه رو در نظر میگیرم. انتهای پایه وی آخر، یک پایه وسط و اولین پایه بلند از وی اول این قسمت. پس میام اینجا، شما حتی اگر این وسط رو در نظر بگیرید میدونید باید این دو طرفش رو در نظر بگیریم. پس میام به صورت نیمه، پای وسط به صورت نیمه، یه پای بلند از این یکی بیام به صورت نیمه و بعد یکی. 1 2 3 4 5. به این و به این کاری ندارم دیگه، به این قسمت کاری ندارم. میام روی آخر، پای بلند به صورت نیمه به صورت نیمه به صورت نیمه و بعد یکی. 1 2 3 4 5 و دوباره میام این قسمت به صورت نیمه کار را انجام میدم و کار به این شکل در میاد. پس تا انتها به همین شکل بافته میشه رج 13. به انتهای رج 13 میرسم. 1 2 3 4 5 5 تا زنجیره آخر رو میزنم، میام به این قسمت یکی شدن بستم رو میزنم. 3 تا زنجیره میزنم معادل یک پای بلند، میخوام رج 14 رو آغاز کنم. یک پای بلند دیگه هم داخلش میبافم، یعنی 2 تا. یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام 2 تا پای بلند دیگه میبافم. به این شکل 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. میام روی اولی یکی شدن به این شکل میگیرم و یک پایه بلند برجسته میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 میام اینجا رو تکرار میکنم. میام روی این قسمت یکی شدن، یک پایه بلند، 2 پایه بلند، تک زنجیره و 2 پایه بلند. به این شکل دوباره میام 1 2 3 4 5 5 تا زنجیره میزنم، میام به این شکل میگیرم و یک پایه بلند برجسته میبافم. دوباره 1 2 3 4 5. پس یه بار به این شکل میبافم، یه بار این شکلی، یه بار به این شکل، یه بار پای بلنده برجسته. دوباره میام این قسمت یکی شدنه، پای بلند، 2 تا پای بلند، یه زنجیره و دوباره 2 پایه بلند. پس فاصله بین 2 تا پایه ها یه تک زنجیر است. دوباره 1 2 3 4 5 میام این قسمت، پای بلند برجسته. دوباره 1 2 3 4 5 میام این قسمت، یک پایه، دوباره 2 پایه، تک زنجیره و 2 پایه. به این شکل. پس تا انتها به همین حالت من میبافم.
خب من دارم به انتهای رجه 14 میرسم. 5 تا زنجیره آخر رو میزنم. 2 3 4 5. میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. اینجا روی دوتای اول و دوتای آخر باید پایه های بلنده برجسته از جلو ببافم. پس دوباره یک زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه کوتاه و 2 زنجیر. میرم رو بعدی، یک پایه بلنده برجسته. 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت و یک پایه بلند وسط این تک زنجیره. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه بلنده برجسته، 2 پایه بلنده برجسته. ببینید کار به این شکل میشه. میام 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا 5 زنجیره رج قبل و رج قبل ترش، این 2 تا رو با هم به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه میزنم. 2 تا زنجیره میزنم، این پایه بلند برجسته هم به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه میزنم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، این 2 تا 5 زنجیره رو به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره 2 زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت. پایه اول برجسته، پایه دوم برجسته، 2 زنجیره، میام این قسمت تک زنجیره، یک پایه بلند. دوباره 2 زنجیره، میام این قسمت، یک پایه بلند برجسته، 2 پایه بلند برجسته. ببینید کار رو. دوباره میام 1 2 زنجیره، میام این 2 تا رو با هم به این شکل میگیرم، یک پایه کوتاه. دوباره 2 زنجیره، به این شکل دور پایه بلند برجسته، یک پایه کوتاه. دوباره 2 زنجیره، میام به این شکل میگیرم، یک پایه کوتاه. دوباره 2 زنجیره و ادامه. پس رج 15 من به این شکل میبافم.